عزیزم اینو بگیر لطفاً. مامان، رامش جانت امروز امتحان داره. مامان بزرگ، اومدم ازت بخوام دعام کنی. خیلی نیاز دارم. دعا کنی تو آزمون قبول بشم. بیا بریم مامان، دیرم میشه. عزیزم تو برو، به راننده بگو برگرده اینجا دنبال من. دعات میکنم قربونت برم. برو مراقب خودت باش، برو.